یومئذ یفرح المؤمنون بنصر الله. به برکت نصر الله و نصرت و یاری خاص خدا مؤمنین شاد میشن و از خیلی از تنگناها و گرفتاریها و مشکلات رهایی پیدا میکنن. گره های کوری تو زندگیشون اگر هست اینها باز میشه. فرمود این ویژگی کسانی است که به آقا امام زمان یه خدمتی میکنن، یه قدمی برای حضرت برمیدارن. برای اینها نصرت خاص الهی و نصر الله واقعی به دادشون میرسه. یکی از القاب مادر ما فاطمه زهرا المنصوره است. اون نصر الله واقعی، اون نصرت حقیقی و اون یاری حقیقی، منظور این است که مادر ما فاطمه زهرا خودش مستقیما مدد میرسانه به مؤمنین. کسی که قدمی برداره برای وجود مبارک امام زمان، جلسه او، محفل او، یاد او، ذکر او، ذکر 14 نور پاک، قدمی برداره، وجود مبارک فاطمه زهرا سلام الله علیها برای نصرت و یاری او میاد و قدم برمیداره.